سلام بچه ها، خوش اومد به این ویدیو. تو این ویدیو میخوایم آموزش اتچمنت چیدن به علاوه 5 اتچمنت برپرسی که مخصوص به چیه و بچه ها چون تازه باردن بهتون یه تبریک بخونیم. قبل از ویدیو باید تو لابی وایس غمگین نباشیم. مثلا بندرعباس متروپول میخوام برم به قدیما میخواستم شاد شروع کنیم، چون منم خیلی دیگه تازه واردم. اولین ویدیومه میخواستم آرزوهاتون رو بنویسیم. من مثلا به شخص یکی از آرزوام که هنوزم برآورده نشده اینه که یه دیوایس خوب داشته باشم. بچه مثلا همه به میگفتن کالافو پاک کنم، چاک کن، گوشنامه داغ میکنه. من با همین گوشیم، با همین گوشی که الان دارم گیم پلی میگیرم. اگه آزمایی که بچه ها این مسخره نکن، هیچ در دیوایس مثلا داغ میشه، من باشم دستم میسود. یکی دیگه از آرزوها مثلا خودم دارم اول میگم، شما تو کامنت ها بگین آرزوهاتون رو. یکی دیگه از آرزوام اینه که متیک داشته باشم. یه کاور ریزی به ما بده. اکتیویژن یه لطف خیلی زیادی کرد، یه صد متیک بود که من چون خیلی متیک دوست داشتم یه زمانی حسرت میکنم. یعنی آقا اکانت فروشی ها التماس میکنم یه اکانت خام بده، یعنی من این اکانت بیوای خام 117 داشتم. با ارزشی چی بگم یه 15-16 میلیون، حالا خورده سیدی روش خرد مثلا هر گردونه حالا یارم مثلا من میگفتم آره یه کانت همین که خام الان بده، مرد. مثلا یه متیک داشته باشن مثلا راتک تولگر دیگه هرچی. چیزی نمیگم برای من باز. یکی از آرزوام اینه که چیز داشته باشم، یه اسکین گردونه، حالا مثلا چاق باشه، لاغر باشه، موفت نشه، هرچی که اونم خدا رو شکر حالا دوبار خوش راست میدم، ولی اصلا نباید من حسرت میکنم. یعنی آقا حالا من یه کنتم بدم ولی یه اسکین گردونه داشته باشم. اصلا شانس نیاورده بودم. مثلا بچه من سایرین رو 8 بار زدم. حالا آرزوتون رو میبینم، کامنت بدین، تبریک بگید، حال هرچی این مسخره نکنین. اولین ویدیومونه، من دارم زحمت میکشم واسهتون. خب مطلبتون نمیکنم بچه ها. الان اولین کارمون اینه که یادتون بدن اتش بشین. بچه ها تیرها رو بی نهایت میکنین، یه HSD به در میدین، حالا هرچی. اول میره اینجا، این کنار این چیزه آقا، اینجا میزنین. حالا اگه نتونستین سنستون خرابه هرچی نتونستین بیاین بالا، اینجا میرین ربات ها رو بدون حرکت میذارین و چیز میکنین، مین روش دمیج تست میکنین، ببین اصلا چند تا دمیج این اتچمنت که چیدی. بعد اگه خوب بود که هیچی دیگه، برین ویدیو رو ولش کنین. اگه نبود مثلا میان اینجا سعی کنین یه اتچمنتی بچینین که حالا من همینطوری الان چیدم، یه اتچمنتی میشه که حالا در ادامه بهتون میگم. بچه ها موبیلیتیش باید زیاد باشه، رنجش زیاد باشه. یعنی یه کار نکن حالا مثلا یه رنجش زیاد باشه، نباید مثلا یه کار کن مثلا موبیلیتیش کم شه، از هیچ کار نباید کنیم، فقط باید یه کار کنیم. اصلا اگه نشده که نشد، از کنم یه چیز دو تا اتچمنت بیشتر نداره، یه دونه مال میتایه، دو تا مال میتایه، یه دونه مال ATS. من دو تاشو بهتون میدم، همونه. مثلا یکیش اونه که نو استوک داره، یکیش هم همونه که گریپ داره، هم چی داره. آقا حالا اینجا من داشتم همینطور تست میکنم، چون دیدین که یه اتچمنت همینطوری چیدم. آقا برید تست کنید، مشکلی نداره. آقا من همینطوری چیدم، اونا که میبینیم مثلا حساب ریلود میذارن، تیر میذارن دیگه، این میذارن، اونا بیکارن. اینا نباشین، اونا میرن چیز میکنن، میرن مثلا یه دونه از یه اتچمنت ها میزنن میرن ترمیم، دوباره یکی دیگه میزنن میرن ترمیم، اینقدر میرن تا یه اتچمنت دستشون بیاد. بعد حالا خوشون وانشات میکنن، بعد دست شما که میرسه
دهشت میکنه. خب بچه ها 5 تا اتچمنت برتر رو اسکرین شات بگیرین حتما. بچه اینجا شاید تصویرش خود نیفته ولی حواستون باشه این مازلش چوکه هم چیه، اون یکی هم همینطور. این مال هیپ فایر، اون یکی مال ADS بود، HS اسکلتیه. باشه سلزم چه دسته حواستون باشه. هر طور میگم اینم اتچمنت 117 اسکرین. اینم دیگه بعدی هم فنکه. نترسین که یارم هم هست. بچه هایی که سنسشون بده، سنس بطیر مولتی فرق نداره، بیان پیام بدن هر ویدیوی خواستی بگیرم توی کامنت ها بگو تا من مثلا روی چشم ویدیو میگیرم. بچه ببخشید لایک دارم. رشید کجانی رشید؟ رشید یه سنسی میدم به چی؟ رنی دیمه بیا پایم بیا رشید پایم بیا آموزش سنسی رضا بیا رضا بچه ساکی چه دیگه؟ اما توی که سنسی فرار حالا این هیچی این ویدیو اینجا یه خوب گرد بازی کنم بس مولتی باز نیستم. حالا رشید نرو رشید نرو زننت وایسا میشه. میخواستم درباره اتچمنت چیدن بگم. بچه ها اتچمنت دیدم قانون داره، یعنی مثلا تو نباید این بذاری روشن چاپ کنی. چه واسه راحت من باید بهش تو لوداتت تست کنی، باید تست کنی. میری تو لوداتت آقا مثلا الان با هم میری وایسین اینجا تموشه. آقا میری تو لوداتت، میری بخش اتچمنت مثلا HS 117 اسنایپر فرقی نداره واسه همه اتچمنت ها. گفتم آموزش اتچمنت چیدن، نگفتم مثلا آموزش اتچمنت HS نه که یارم هرچی. میریم تو لوداتون مثلا ولی بخشی که روش زوم میکنم این بخش رو باید خیلی زیاد کنی، یعنی این چی وسطیه. و مثلا ببین الان منم تست میکنم مثلا این خوبه باید ببینم کدوم اینو زیادش کنه و بقیه هم کم نمیکنه، یعنی بیشتر سود میبرم نه که ضررم ببرم. مثلا این من اشتباه گذاشته بودم اون خوب بود، الان این یه دونه بیشتر میکنه چیو اینم خوبه. الان میدونم تست کنم ببینم کدوم بیشتر. این کار کنی اینقدر تنبل نباشین. بعد میرین تو این بخش ترای تمرینی و میرین تستش میکنین دیگه. و اگر حالا خواستید یه اتچمنت خوب داشته باشین و اینا به نظر من برین مولتی بازی کنین. این ترجمه خشاب سومی که واسه بعضی قفله برین اونجا تو باز کنین، اون درصد زیادی وانشات میکنه. همین دیگه ویدیو امیدوارم خوشتون بیاد. خدا جان بله تا یه چیز برای ترجمه بکنم سیگما بویو ترجمه بگم چی میشه. پسر سیگما بزنینه دیگه زمینه چیز سگه منه زننده